الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. از الله مهربان خواهان او هستم که خدای مهربان مرادها و مطلوبها و مقصودهای نیکتان را برآورده گرداند و میلهای شما را، رغبتهای شما را به سوی دینش زیاد بگرداند و آن اجرها و پاداشهایی که در این گفتگوها، در این لحظه هایی که ما و شما میگوییم و گوش میاندازیم، خداوند در نامه اعمالمان نویسنده بگرداند. و از الله مهربان خواهان او هستم که خدای مهربان بعد شنیدن این سؤالها توفیق عمل کردنش را بر یکایک ما نصیب بگرداند. برادران عزیز و گرامی، در نزد من یک چند سؤال هست منتظر جواب. خدا خواهد من بر شما اینها را جواب میگردانم. السلام علیکم داملا حاجی مرزا، با شما سوال دارم. از شهرهای روسیه از نام شهرت و بابا جان و دیگر مسلمان های تاجیک از ریان یاوان، ما نسبت به شما بسیار مهر و محبت داریم و شما را یکی از پیشوایان راه حقیقت میدانیم. در حق ما دعا کنید. خداوند همه آن مردمی که از مردم مسلمان بیرون از خاندانهاشان در شهرهای دوردست برای پیدا کردن نفقه خانواده سعی دارند، کوشش دارند، خدایا رزقهاشان فراخ و با صحت و سلامت به خاندانشان برسانی. آمین یا رب العالمین. ولی برادرایی که در روسیه کار میکنین یا روسیه میرین، گشته میآیین، من همچه یک برادر شما، همچه یک خیرخواه شما برای شما اینقدر گفتنی هم که برادر عزیز و گرامی، اگر مبادای خداوند جان شما را در همون سفر گیرد، شما حکم شهید دارین، همچنانی که شهید در راه خدا شما جان به حق تسلیم کردین. به شرطی که اگر شما در همون دولت ها رفته و همون ایمانداری که در همینجا داشتین، همون خداپرستی که در همینجا داشتین، شما همین را در همونجا دوام تین. یکی رفته شما همون زنهای گویم که با قول روسا همون پرستیتوتکه هایی که در کوچه ها هستند، همون فاحشه هایی که در کوچه ها هستند، بعضی هاتان به خاطر که صاحب خانه شوین، بعضی هاتان به خاطر که تسکین شهوت شود، بعضی ها گویم که نمیدانم شاید که وسواس های شیطانی شما را بیشتر غلبه میکند، در او دستی به زنا میزنین، در او همونجا شما ارکگالک میشوین. بسیاری از جوانای تاجیک میگن، بسیاری تاجیکا را میدانیم که در قطار همون روزهایی که در کوچه ها خواب میکنن، در کوچه ها مینشینند، فرزندای تاجیک هم برابر اونا هستند. برادرای عزیز و گرامی، کوشش کنید که شما برای نفقه میروید، خداوند برای شما رزق انشاءالله میرساند اگر شما تازه باشین. حتی ببینید همون مردم روس خودش از همین شراب نوشا بیزار شدگیان، برای اونا این خیل کارگر شراب نوش هم در کار نیست. حتی بچه‌ای که نماز میخواند، بچه‌ای که حرام در نمیرود، همون مردم روس باید دوست بداره، با همون خیل کارگر برای خودشون باور میکنن. بچه‌ای را میدانم به خدا میگفتن که حتی کلید همون جای پولهاش در من باور کرده است، در دست من دادگی است. به خاطر که من 5 وقت نماز میخوانم، به خاطر که من خیانت ندارم، در من که نه اولاد نه اجدادش هستم، در من باوری حاصل کرده است. ببینید این باوری را در دل کی در آورد؟ همون خدایی که تو باید عبادت میکنی و ایلا کی تو را باور میکند؟ 10 تین یک سومی روسی در دست نمیتیه. همه این به خاطر پاکی شما، به خاطر تازه گشتن شما. برای این دادرای عزیز در اونجا صبر کنین، شما صبر کنین. من هم میدانم، ما هم انسانیم، اینها را همش احساس میکنیم. به چشم رسیدن اون زنهای عریانی که در اون دولت ها هستند، اون دیسک کلوب هایی که زنها مثال عریان در اونجا گویم که رقص و بازی میکنند، در کوچه ها
با مبلغ‌های معینی که نرخنامی کردگیان، ولی شما که اونجا خطی گذر کردین، چشم شما که رسید، وسواس شیطان شما را بیشتر به سوی خودش جلب میکند. ولی کوشش کنید این سخنها را در گوشتان گیرین و اراده مستحکم قطعی همون حکم شهیدی که خداوند برای مسافری که فقط در راه درست کار میکند، حلال کار میکند، همین را از بیخکای گوشان دور نکنین. اینجا پدر و مادراتان انتظاره، اینجا در محلداری ها از شما انتظاره، اینجا فرزندکاتان از شما انتظاری دارد. شما رفته در اوج این مشغولیت ها را که شوین، بعد خدا زده میشوین، بعد دیگه الله که خداوند شما در نظر رحمت ندارد، دیگه آن چیزی که دریاب میکنین دیگه او پولم در دستم باقی نمیمانه. ولی من نو 4-5 روز پیش در دوشنبه مجلس بود، حضور داشتم، 1740 دختری تاجیک ما کسل پیچیدگیان، 1740 نفر. ولی بسیارش از همون جمعه آوردن این کسل ها را از مهاجرت. برای من دادرای عزیز، هر کدامت که رفتین راهتون سفید، خداوند شما را نگه دارد و کوشش کنین که به حرام ها نروین، پشیمان میشین به خدا قسم. السلام علیکم اکیداملا، چند سوال دارم، خواهش میکنم جواب گردانید. آیا در اسلام حج اکبر هست یا نیست؟ در اسلام حج اکبر نیست. بسیاری از حاجی های ما اعلان میکنن، خبر میتن این سال حج اکبر بود. نه دادرای عزیز، حج اکبر گفتگی نیست. اون آیتی که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و اذان من الله و الرسول الى الناس یوم الحج الاکبر، این در سوره توبه آیت 3. خدا اینجا حج الاکبری که خبر داده است. من کتاب‌های فتوا را نگاه کردم، در کتاب‌های فتوا از حضرت عبدالله ابن عباس، از حضرت عمر رضی الله تعالی عنه، از حضرت عبدالله ابن زبیر، از حضرت عبدالله ابن عمرو روایت است که همین حج اکبری که خدا در سوره توبه گفته است، این چی هست؟ این همون روز عرفه است. چگونه که پیامبر گفتند الحج العرفه، حج همون روز عرفه است. همون روز عرفه را حج اکبر میگویند. این سخن حضرت عبدالله ابن عباس و حضرت عمر رضی الله تعالی عنه هست. و باز دیگر روایت هایی که در کتاب آمده است، حج عمره را حج اصغر میگویند، حج فرضی را حج اکبر میگویند. یعنی مراد همین که هر سال حج اکبر است. هر سال همین حاجی که میروند همین حج اکبر است. یعنی به خاطر که فرض بودنش این را حج اکبر میگویند. عمره را حج خرد میگویند، به خاطر که اون عرفات ندارد، به خاطر که اون مزدلفه ندارد. از اون رکنهای فرضی که در حج فرضی است در حج عمره نیست، به خاطر این را حج خرد میگن، این حج اکبر یعنی حج کلان میگویند. بعضی عوام الناس، بعضی آدمایی که گویم شاید که سطح دانششون پستر، همون حجی که پیامبر اولین بار که ادا کرده بود همون روز عرفه در روز جمعه آمده بود، پس همین را اخلاص کردن و گفتن همین حج اکبر است. ولی این نادرست است. اگر در روز جمعه هم عرفه آید او را ما حج اکبر گفتن نمیتونیم. حضرت امام مالک صاحب مذهبش میگوید که روز نهر یعنی روز قربانی این از حج اکبر. حضرت امام شافعی، حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه اینها میگویند که روز عرفه روز حج اکبر است. و حتی همین روز قربانی کردن هم تفسیر ابن کثیر میگوید که همین روز حج اکبر است. یعنی همچنان گفتگوزارهای زیادی در کتاب آمده است. به این خاطر ماها این خیل تصور نکنیم که در 30 و چند سال یک بار این حج میاد گفته این حج اکبر است. نه، این عقیده غلط است. خب دوم، .
پنجشنبگی را خوردن درست است یا نادرست؟ نادرست است دادر عزیز. نخورین. ما چند بار این مسئله را گفته بودیم. یکی از مسئله که من زیاد در اطراف این گفتم این مسئله پنجشنبگی خوری است. نخورین دادر عزیز. حالا ببینید من در کتاب نگاه کردم در قسم دوم صفحه 107 محمود الفتاوا، خدا خیرشان دهد، از دارالعلوم زاهدانند، مفتی خدای نظر در کتابش آورده است که کسی که اگر پنجشنبگی میکند و مردم رفته همون پنجشنبگی را میخورد، وای حلال نخورده است، وای حرام خورده است. برادر عزیز و گرامی، این را مکروه تحریمی میگوید، صاحب کتاب میگوید. مفتی خدای نظر در قسم دوم محمود الفتاوا در صفحه 107 دلیل ها و حجت های خیلی زیاد به خدا دو پشت ورق پر از نامه های کتاب ها آوردن که همین جایز نیست، درست نیست. حاضر مخفی خورده ایستن مردم. این نفس برادر عزیز، اگر پنجشنبه یک طرف، حالا ببینید برای چی پیامبر دو روزگو روزه گیرین؟ یکی روز دوشنبه را روزه گیرین، یکی روز پنجشنبه را روزه گیرین. یکی از سنت های پیامبر همین که دوشنبه و پنجشنبه روزه دار باشین. اگر پنجشنبگی خیری که درست میشد، پیامبر میگفت دوشنبه و چهارشنبه را گیرین، پنجشنبه روید پنجشنبگی تو نخورین. آخه یک حجت خودش همین است که پنجشنبه را پیامبر روزه گفتن. برای این حیرت میمانی برادر عزیز و گرامی. ولی بعضی هاشون میگن که برای آن که نفهمنشان که پنجشنبگی خوری میروند، های مسجد میبرن، میگه اول راست خانهشون میروند، بعد که تین شید همت آرام استاک، بعد خانه مرددار میروند. بیچاره مر ای گوش نگیره. برای شکم ببین، این حیله را برای شکم ببینید. اگر باور کنین یک پنجشنبه نه، در یک هفته 3 روز، دوشنبه، پنجشنبه، شنبه، 3 روز اگر خوردنی میشد، نفس از شما راضی نمیشود. باز میگوید که کاش که 4م روز میشد، کاش که کلی هفته میشد. این سیر نمیکنه برادر عزیز این نفس انسان. برای این جایز نیست، نکنین دادر عزیز، برادر مهربان، نکنین. اگر به خاطر ثواب کنین شما گناهگار میشین. باز قید میکنم از حساب همین گفتن در پیش بعض اهل علم هم سیاه شده. بسیاری این مصفدایی که کم و بیش با دعامون میدادن، از حساب همین مسئله دیگر رومان هم نگاه نمیکنن. ولی به خاطر آن که قسم به نام خدا، به خاطر خدا گپ میزنم. ولی باز میگم در کورپچه ملایی من میشینم، گوشت کلان در پیش من های، پول میته در پنجشنبگی در کار شود. ولی ما گذشتیم، از همه ما گذشتیم. لازم نیست، در کار نیست. بگذار آنچه که شریعت معین و مقرر کرده است همو دا پیرو شویم. به خاطر خدا کنی گناهگاری درست نیست برادر عزیز و گرامی. وهبه زحیلی در کتابش میگه از فرهنگ جاهلیت است، از دورهای پیش از اسلامی در اسلام ما گذشته است. دیگر فراموش نکنید که قانون جمهوری هم با امضای رهبری دولت که در همین مسئله ها گفتگو شده است، حدیث پیامبر است که و من یطیع الامیر فقط اطاعنی. پیامبر گفت کسی که پادشاه را اطاعت میکند معنای او را دارد که اطاعت رسول الله است. اطاعت رهبر، اطاعت گویم جناب حاضره، جناب عالی که در همین باب پنجشنبه و جمعه و هفت امضا کردن، همین را اطاعت در گردن همه ما واجب است. اطاعت رسول الله است، زیرا ای قرآن حدیث بیرون نگفتند. برای چی این کارو میکنیم آخر؟ فایده ما از به خدا قسم. صدقه را کسی پیش راش نگیرید، صدقه کردن بگیر. صدقه همی شرط نیست که همی 4 کسی ما را فیراد کنی و شکم ماسه سیر کنید. این امروز بهترین صدقه نیروگاه برقی راغون، بهترین صدقه به نام خدا. از این صدقه خوب دیگر حاضر کم یافت می شود. یک جایی که برای بهبودی ما و شما،
برای آینده ما و شما چقدر نقش کلان میبازد. ولی ببین این صدایی که تمام کوچه را فرا میگیرد با واسطه چی قصد صدا دور میرود؟ برق است. 4 روز سویتا ما نسوزد، یک دیویژا که 200-300 دلار میخریم، هر روز 2-3 لیتر بنزین صرف میکنیم. صرف کنید خراجاتتون حساب کنید. برای روح پدرت، روح مادرت، اولاد اجدادت کوشش میکنید. این مرحمت جای سهم گذاری، جای خیر احسان. اگر خاطر خدا باشد، برای این کسی که اگر دادرای عزیز تشکیل کننده پنجشنبگی است، یکمش گناهگار در پیش خدا است. کسی دانه و همین ها را اگر در همون جماعت خبر نکنه، از او آدم متهم و گناهگار نیست. اینا را رفته خبر تید درو پیش راشون نگیرن. خب سوم سوالی که کردن، حاجی در موسم حج از یک دوگانه ها دزدی کردن، حجشان قبول هست یا نه؟ از روزی که حاجی ها آمدن من چند سخنه ها شنیدم از زبان برادرای حاجی. از دکان ها دزدیدن، بعضی هاش از بین یکدیگر پول هاشون دزدیدن. برای همون من او سخن حضرت سعدی را میگفتم که خر عیسی گر برش به مکه، گرچه آید هنوز خر باشد. عاقلان این سخن نکو دانند، زاده خر همیشه خر باشد. شما تصور کنید که خانه کعبه، مدینه منوره، روضه پیامبر را با چشم میبینی و با دزدی داری. خیلی جای به حیایی است به خدا. مثل که در مسجد ها می آیند، همین نماز تمام شد و بعضی آدم ها در پای افضال دزدی ها سر میکنن. معلوم است که وای جمعه خانه نیامده است و وای چی مرادش دزدی کردن پای افضال کدام برادرش است. این حاجی ها هم برادر، بعضی از حاجی ها و اگر چنده که در احرام هم باشد، در صورت حاجیگی هم باشد، ولی در قلب او همون است. خواهشش مثال دزدیدن است. وقتی که وای خواهشات همون قلب خدا، نفس خدا وقتی اجرا میکند، او یقینا که اون عبادت هایی که مثال در پیش دارد اونا در خاطر وای هم نیست، وای در ذوق اجرایش وای هم نیست. برای همون 4 تنگایی که دریافت کرده است یا یگان ساعتی که از دکان دزدیده است، برای همون بس است. خب السلام علیکم اکیدملا. 2 سوال دارم. کسانی که افیون و گیرین میفروشند، آیا اینها را خبرداری کردن ثواب، خبرکشی کردن ثواب است یا گناه؟ ثواب است برادر عزیز. کسانی که اگر در محله هاتون گیرین میفروشند، افیون میفروشند، شما اگر دانین خبرداری کنین، به خاطر که اینا زهر پاشی میکنن. آخر شما میدونین که هزارها جوانای ما و شما را، بچه‌های ما و شما را، همه اینها را به همین پایبند میکند. او به سعادت همو شپانکایی که میفروشند 10 سامان و 15 سامان، برای او همو 10 سامان 15 سامانی که میفروشد، از 1000 فرزندای ما و شما اگر بیکاره و از 1000 فرزندای ما و شما که بیماری ها در مبتلا شدند، برای همون 10 سامانی خیلی قدری بلند دارد. شما ببینید برادر عزیز، چرا حتی اینجا با در مکتوب نویسنده است که اگر که خبرکشی کنی با تو را بز میگن. نیوای بز خود همو فروشنده، نه اینکه شما کسانی هستین که حقیقت را جستجو دارین. شما کسانی هستین که گناه یک انسان پوشیده نمیکنین. بیرحمی او انسان بین که او فرزندای ما را زهرآلود میکند و ماها گناه او انسان پوشیده نگه میداریم. برای این اینا هم یک
ضرررسان‌های در همین بین ما و شما هستند، چی فاحشه ها باشند، در کدام محلهایی که فاحشه ها هستند. ولی شما میدونید که بعضی از نوجوان مردهای ما صدقه نام ایمانی و اسلامی و تاجیکی و صدقه گویم همین آدمگریش کند، امروز حتی که دخترک‌های میده میده را برده به ملت‌های بیگانه میفروشند. در همین جای خودمان برای 1000 سوم روسی، برای 2000 سوم روسی دخترهای را وابسته کردن که فلانی ها را مثال جلب کن، با 4 تنگه برده دخترهای مردها را، مردم دخترها شد بیراه میکنن. آخه اینا باور کنین یکی از خدا زده ترین همین انسان در روی زمین انامین اینها هستند که با این کارها مشغول هستند. این خیلی آدم‌ها را همون افغانستان در آوازها هست که گویا که همونجا در بچه بازی میکنن، اینا را برده دست همون افغانا دادن در کاره تا که فهمن که کنی همین دخترای مردم در همین راه بردن چی تاثیر دارد، بعدا به سر خلاصه می آیند. شاید یک تهمت در همون حق مردم افغانستان است، ولی دارد در همه جای اینها هستند. حتی وقتای پیش میگفتن که از همین جهت اگر کسی ترمه رود ایره هم چوزن در همونجا استفاده میبردند همین خیلی انسان ها را. برای همین اگر همین ها را هم که شما ادرساشون هم دانین، شما مکتوب نویسین، نامش قطعی نویسین، ما در همین جا میخونیمش، ما ای پیش میشیم. شما اگر نتوانیم گفته ما از پیش میشیم. برای ما غم ملتمان، برای ما غم این مردمان لازم است. ما ننگ ناموس داریم. کسی اگر هم خیلی دختر فروشا را و بچه فروشا را اگر داند ادرساشون را نویسیم برادر عزیز.